چو دشت از گیا گشت چون پرنیان، ببستند گردان توران میان. سپاهی بیامد ز ترکان و چین، هم از گرزداران خاور زمین. که آن را میان و کرانه نبود، همان بخت نوذر جوانه نبود. چو لشکر به نزدیک جیحون رسید، خبر نزد پور فریدون رسید. سپاه جهاندار بیرون شدند، ز کاخ همایون به هامون شدند. به راه دهستان نهادند روی، سپهدارشان قارن رزمجوی. شاهنشاه نوذر پس پشت اوی، جهانی سراسر پر از گفت و گوی. چو لشکر به پیش دهستان رسید، تو گفتی که خورشید شد ناپدید. سراپرده نوذر شهریار، کشیدند بر دشت پیش حصار. خود اندر دهستان نیاراست جنگ، بر این بر نیامد زمانی درنگ. که افراسیاب اندر ایران زمین، 2 سالار کرد از بزرگان گزین. شماساس و دیگر خزروان گرد، ز لشکر سواران به دیژان سپرد. ز جنگاوران مرد چون 30,000، برفتند شایسته کارزار. سوی زابلستان نهادند روی، ز کینه به دستان نهادند روی. خبر شد که سام نریمان بمرد، همی دخمه سازد ورا زال گرد. از آن سخت شادان شد افراسیاب، بدید آن که بخت اندر آمد به خواب. بیامد چو پیش دهستان رسید، برابر سراپرده‌ای برکشید. سپه را که دانست کردن شمار، بر او 400 بار بشمر 1000. بجوشید گفتی همه ریگ و شخ، بیابان سراسر چو مور و ملخ. ابا شاه نوذر 140,000، همانا که بودند جنگی سوار. به لشکر نگه کرد افراسیاب، هیونی برافگند هنگام خواب. یکی نامه بنوشت سوی پشنگ، که جستیم نیکی و آمد به چنگ. همه لشکر نوذر ار بشکریم، شکارند و در زیر پی بسپریم. دگر سام رفت از در شهریار، همانا نیاید بدین کارزار. ستودان همی سازدش زال زر، ندارد همی جنگ را پای و پر. مرا بیم از او بد به ایران زمین، چو او شد ز ایران بجوییم کین.